سلام، چطورین؟ ما داریم میریم مسافرت کوتاه چند روزه، حالا نمیدونم چند روزه، تعداد روزش معلوم نیست. بعد اینکه هیچی دیگه میخوام ولاگش کنم، ولی فعلا رفتنمون رو قراره ولاگ کنم. فقط برقم رفته. بعد میخوام یه میکاپ کوچولو کنم که انقدر بیحال نباشم. یه دونه جوشم این وسط زدم، جدیدنم جای همه جوشام میمونه. امیدوارم این نمونه مثل خال هندی. ضد آفتاب. این ضد آفتاب جدیدن گرفتم، نمیدونم خوبه یا نه، چون که یه بار رفته بودیم توچال کوهنوردی تور مثلا، بعد اینو خالم برام آورد، با اینکه خیلی آفتاب شدیدی بود اصلا پوستم نسوخت، با اینکه جوشینا هم نزدم. بیوتی اسکین اسمشه، برای پوستای چربش. بعد دیگه رفتم از دیجی کالا خریدم، قیمتیناش هم مناسبه. یه دونه کانسیلرم بزنم دیگه. بچه ها، من خود سعی کنم بلندتر صحبت کنم، خیلی آروم صحبت میکنم. نه اینجوری خوبه. اینجوری خوبه؟ آره اینجوری بهتره. اینم کانسیلرمه، اوراچی فکر کنم اسمشه و خیلی کانسیلر خوبیه برای روزانه، مناسبه استفاده روزانه. من کانسیلرم با دستم فید میکنم برای روش خیلی غیر حرفه‌ای، یعنی اینجوری تپ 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 نمیزنم. اینا رو هم اینجا میزنم چون که رنگ پوستم این قسمت فرق داره. اینجوری فیدش نمیکنم، اینجوری میکشم و اشتباهه، ولی حوصله ندارم اون کارو کنم. دوباره صدا اومد پایین. و یه دونه لیپ بالم. تمام. موهامم بکنم ببافم چون که گرمه، ولی اینکه لباسم چروکه دیگه اتو نکردم چون که توی ماشین دوباره چروک میشه. منطقیه. جهت نیومدن SMS برای مامانم و اینکه اینجاهاش میاد به لباسم. دیشب اصلا شب خوبی نداشتم و الان فقط دیدم که داره بارون میاد. نمیدونم، هر چی در دستم بود از تو چمدون برداشتم اومدم بیرون که بیام زیر بارون. حتی کفشام هم تو ماشین بود، اینجوری اومدم. خیلی خوبه. Burada yapalım. Çat sonra.
دیگه اضافهش این الان که دیگه نمیره چون فصل نمیره نه دیگه توی فصل دیگه من از اونجایی که دارم ولاگ روز دوم رو شروع میکنم، نه روز سوم، و مجبورم که از اینجا شروع کنم. میدونم نور این اتاق خیلی بده ولی داریم میریم بیرون و همین دیگه مجبورم از همین اتاق شروع کنم چون بیرون دارن حرف میزنن. دارم آماده میشم بریم. تون عجله دارم چون منتظر منن. نباید ویدیو بگیرم البته ولی کسی نمیدونه. صداشو در نمی دستبندم بعدم میبندم. داریم میریم که اگه خدا بخواد یکم بیرون رو ببینیم و به چرخیم و بگردیم اینا تو بازار و اینا، چون که دیروز طبیعت بودیم ولی تعمیرگاه هم میخواییم بریم که اون بخش جالبش نیست. اومدیم تعمیرگاه، خیلی داره خوش میگذره. مسافرت عالی ولی نور خیلی خوشگله. بچه ما 1 ساعت تو بازار بودیم، بعد الان فقط اومدم، هیچ چیزی نداشت واسه ویدیو گرفتن. تنها جایی که دوست داشتم این مغازه بود که اومدم، چیزای گوگلی داره. الان روز سوم سفره و عمیقا ما هیچ جا نرفتیم. ببینید سفر نیست ما اینجا خونه داریم خب، یعنی میایم اینجا مثلا میمونیم بعد بیرون هم میریم دیگه، مثلا میریم تو طبیعت و این چیزا و همیشه معمولا جمعیتمون بیشتره. خواهرام هم میان ولی زیاد تنهایی من و مامان بابام، برای همین خب کمتر بیرون میریم. نمیدونم چرا، البته بازم بوده 3 تایی بودیم و بیرون رفتیم. بعد برای همینم من چون کارم دارم فردا دارم برمیگردم. امروز شاید برم بیرون، شبم شاید، یعنی امروز خودم شاید تنهایی برم همینجوری تو شهر، شبم شاید بریم بیرون، یعنی بگم پیشنهادشو بدم که بریم بیرون شام بخوریم و اینا. فردا برگردم، مامانم اینا بر نمیگردم ولی من برگردم. خوب بود دیگه، تنوع بود ولی خب میدونین چی میگم. تصور دیگه داشتم. یه سری اتفاقات برام افتاد که حال هوامو، یعنی حالمو گرفت، اما خب سعی کردم خودم روحیه‌مو حفظ کنم. حالا امروز برم بیرون باز ویدیو میگیرم. دیروزم یعنی فکر کنم ویدیوهایی که قبل اینه برای دیروز میشه که گوشیم یهو خاموش شد. تو مغازه گوگلی مگولیه بودم، یه مغازه بود که خیلی چیز بامزه‌ای داشت، هیچ هم ازش نخریدم و جنساش هم خوب نبود، قیمتاش مناسب بود ولی اصلا جنسای خوب نداشت، جنسشون خوب نبود. همین دیگه. اینم بگم و برم. این بخش دی رو تموم کردم. بعد اینکه خیلی کتاب باحالی بود. اگه هیجان انگیز و وحشت و اینا دوست دارین، کلا این ژانر رو توی فیلم و کتاب و اینا دوست دارین، به نظرم که باحاله. طبق معمول هوا خوشگله. من تازه اومدم خونه و از اونجایی که نمیشه اینجا بیرون فیلم گرفت،
فیلم نگرفتم و فقط 2 خرید موفق داشتم. اینو برای خودم گرفتم، موش‌ها و آدم‌ها. خیلی وقت بود میخواستم بخونم، نخونده بودم، نداشتمش. این خرد عادت‌ها رو هم بابام میخواست، برای بابام گرفتم. بعد دیگه همین دیگه. خوشحالت شنی بی خیالی بی خیالی بی خیالی خوشحالت کبی ما خوشحالی هی خوشحالی هی خوشحالی